سلام دوستان، سلام بروی ماهتون. نوبتی هم که باشه نوبت مدار فرمان و قدرت چپگر راست کرده. خیلی ممنونم که به هم انرژی میدین. از این کامنتاتون که به هم انرژی میدین خیلی خیلی ازتون ممنونم. رسیدیم به مدار فرمان و قدرت چپگر راست کرد. بی نهایت مدار توی صنعت وجود داره که میشه با چپگر راست کرد راه اندازی کرد. مدار چپگر راست کرد با عملکرد کند، مدار چپگر راست کرد به صورت سریع، مدار چپگر راست کرد با تایمر، مدار چپگر راست کرد توسط میکرو سوئیچ و مدار چپگر راست کرد توسط میکرو سوئیچ به صورت اتوماتیک و بی نهایت مدار دیگه. اگر که میخواین همه این مدارها رو بهت آموزش بدم، فقط تنها کاری که میکنی این پایین نوشته سابسکرایب، کانال منو سابسکرایب بکن و با 3 تا قلب قرمز تو قسمت کامنت ها بهم انرژی بدین. اگر دوستان دیگری هم هستن که به این آموزش ها نیاز دارن، حتما کانال ما رو بهشون معرفی بکنید، چون تنها کانالی که توی ایران هست آموزش برق ساختمان، برق صنعتی، تأسیسات، موتورخونه و مونتاژ و طراحی تابلو برق میده کانال من هستش. اسم کانال منم فنی یوتیوبرز است. بریم سراغ آموزش که کلی با هم دیگه کار داریم. مداری که امروز میخوایم طراحی بکنیم بهش میگن مدار چپگرد و راستگرد به صورت عملکرد کند. حالا میریم سراغ آموزش. نکته مهمی که باید بهتون بگم این هستش که برای چپگرد راستگرد کردن موتورهای سه‌فاز، این آموزش مختص مدارهای الکتروموتورهای الغایی سه‌فاز است. در مورد الکتروموتورهای الغایی تک‌فاز، اگر میخواید نحوه چپگرد راستگرد کردنشو توسط کنتاکتور آموزش رو برات بذارم، حتما داخل کامنت ها برام بذار. خب ما اگر بخوایم الکتروموتور الغایی سه‌فاز رو جهت چرخشش رو عوض بکنیم، یعنی اگر به صورت راستگرد داره حرکت میکنه میخوایم جهتش رو چپگرد بکنیم، تنها کاری که باید بکنیم این هستش که جای 2 تا فاز از 3 تا فاز رو عوض بکنیم. مثلا جای فاز 1 و 2 رو با هم دیگه عوض میکنیم، یا فاز 1 و 3 یا فاز 2 و 3. الان برات انجام میدم که بتونی ببینی. من یه دونه الکتروموتور 3 فاز الغایی دارم، 2 تا کنتاکتورم لازم دارم، یه دونه کنتاکتور برای راستگرد، یه دونه کنتاکتورم برای چپگرد. درست شد؟ یه کنتاکتور برای حالت راست کرد، یه کنتاکتور برای چپ کرد. سه تا فاز نول و ارت، 380 50 هرتز. سه تا فاز میریم داخل فیوز. درست شد؟ داخل فیوز میایم، از فیوز میایم داخل کنتاکتور راست کرد، از کنتاکتور راست کرد میایم داخل بیمتار و از بیمتار میایم داخل الکتروموتور. نکته مهمی که بهتون بگم این هستش که درسته ما دو تا کنتاکتور داریم، ولی یه دونه بیمتار کفایت میکنه، چون ما تنها یه دونه الکتروموتور داریم. کنتاکتور دوم قراره چیکار کنه؟ جهت چرخش رو چپگرد کنه. پس قرارمون چی بود؟ جای 2 تا فاز از 3 تا فاز رو عوض میکنیم. نگاه کن، توی این حالت میام قسمت بالا فاز 1 رو میدم به اینجا، فاز 2 رو میدم به 2 و فاز 3 رو میدم به 3. تا الان تغییر ندادم. 1 3 5 2 4 6، این کنتاکتور دوم منه. پس فاز 1 آوردم رو اولی، فاز دوم روی دومی و فاز سوم روی سومی. تا الان کاری نکردم. حالا جای 2 تا فاز از 3 تا فاز عوض کن، هیچ فرقی نمیکنه. مثلا میتونم فاز 1 رو بدم به خود فاز 1، تا الان دست نزدم، ولی فاز دوم رو میارم میدم به فاز 3، فاز 3 رو میارم میدم به فاز 2. جای این دوتا رو با هم دیگه عوض میکنم، یعنی فاز 1 رو دادم به خودش، فاز 2 رو نگاه کن آوردم وصل کردم به سومی، ولی سومی رو آوردم وصل کردم به دومی. یعنی با این طریق تونستم جای L2 و L3 رو توی دوتا کنتاکتور با هم دیگه عوض کردم. جای L2 و L3، اینجا فاز L1 L2 L3، ولی اینجا چیه بچه ها؟ خدمت شما هست شود که اینجا L1 L3 L2 اینجوری میشه. در واقع با این طریق ما میتونیم جهت چرخش الکتروموتور رو عوض کنیم. این شد مدار قدرت ما. حالا میرون سراغ چی؟ میرون سراغ مدار فرمان که خیلی نکات مهمی داره میخوام بهتون بگم. نکته مهم راه اندازیه چپگرد راستگرد الکتروموتور به صورت کند. این کجا کاربرد داره؟ ما دو جور میتونیم الکتروموتورها رو جهت چرخششون عوض کنیم. یکی این که الکتروموتور داره جهت راستگرد حرکت میکنه، سریع بیام چپگردش کنم. این میشه برای الکتروموتورهای کوچیک که اینرسی کمی دارن و توانشون کم هستش.
ولی یه موقع الکتروموتور ما سایزش زیاد است، یعنی جریان راه اندازیش خیلی زیاد استش. من اگر بخوام اینو به صورت راستگرد داره میچرخه، همون لحظه بدون توقف بخوام چپ گردش بکنم، چه اتفاقی میفته؟ به سیم پیچاش آسیب میرسه، به قسمت های خدمت، چون انرژی خیلی بالایی داره ممکنه به شفتش حتما فشار وارد میشه و این الکتروموتور جریانی که تو لحظه از شبکه میکشه فوق العاده مضر هست و به الکتروموتور و شبکه فشار وارد میشه. این راه اندازی برای الکتروموتورهای با توان بالا هستش، یعنی استارتی که میزنم الکتروموتور راستگرد شروع میکنه به حرکت کردن، اگر میخوام چپ گردش کنم حتما باید الکتروموتور رو نگهش دارم و مجددا راستگردش بکنم. کجا کاربرد داره؟ توی بالابرها فوق العاده کاربرد داره. بالابرها وقتی حرکت میکنه رسید به یه نقطه‌ای حتما متوقف میشه و مجددا به سمت پای میاد. نمونه تکفازش توی بالابرهای مغازه‌ها و ساختمانی داریم. ما اینو بریم سراغ مدار فرمان. نگاه کنید، من از یه دونه از فازها نمونه میگیرم، این فاز یک L1، میام اینجا، از اینجا فیوزمو دارم، اسمشو میذارم F1. بعد از فیوز چی رو دارم؟ یه دونه الکتروموتور دارم، یه دونه بیمتال دارم، اسمشو میذارم F2. این F2 همون 95 و 96 همین هستش، نگاه کنید همینه، 95 و 96 تیغه بسته بیمتال. از اینجا میام سراغ کنترل فاز 15 و 18 کنترل فاز PHC، بهتون گفته بودم توی ویدیو قبلی کنترل فاز. از اینجا میام داخل استوب که اگر خواستیم کلاً عملکرد متوقف کنیم استوب، اینا رو اسمش میذارم مثلا میذارم SF. میام اینجا، حالا دو تا کنتاکتور دارم دیگه، کنتاکتور اول رو میام با کنتاکتور اول راه اندازی میکنم، میذارم شعلت راست کرد، اینم نوله بچه هم اسمش چیه؟ K1M، اینم نوله. خب این اسمش چی میشه؟ استارت اول دیگه، S1، اینم پایه تیغه 13 و 14 کنتاکتور دیگه. من استارت میکنم، کنتاکتور یک میاد توی مدار، اینجام A1 و A2 بوبین کنتاکتور یک. اینجا من یه فلش در جهت راستگرد میذارم، یعنی همین کنتاکتور هستش راستگرد، درست شد؟ این از این. خب استارت میکنم، الکتروموتور شروع میکنه در جهت راستگرد حرکت کردن. حالا میخوام چیکار کنم؟ میخوام الکتروموتور رو در جهت چپگرد بکنم. میام اینجا، میام از همینجا یه انشاب میگیرم، اینا رو باید دایره توپور بکشیم، میام اینجا یه استارت، یه دونم تیغه بسته، تیغه باز، اینم اسمشو میذاریم، این چون S1ه این میذاریم S2، اینم 13 و 14 کنتاکتور 2، اینم 13 و 14 اینجا هم کنتاکتور 2 A1 A2، این چون کنتاکتور 2، کنتاکتور 2 چی بود دوستان؟ چپگرد بود، اینا اینم چپگرد. خب من چیکار میکنم؟ میام استارت رو میزنم، کنتاکتور یک میاد توی مدار، الان کنتاکتور ما توی مدار دیگه، درسته؟ حالا اگر که میخوام جهت چرخش رو عوض کنم، اگر این استارت رو بزنم، خب کنتاکتور دو میاد توی مدار، اون موقع چی میشه؟ فاز دو و فاز سه به همدیگه برخورد میکنن و اتصالی صورت میگیره. اگر بخوایم که این اتفاق نیفته باید چیکار کنیم؟ باید از تیغه های بسته هر کنتاکتور سر راه کنتاکتور مقابل قرار بدیم، چون هیچ موقع نباید همزمان بیان توی مدار. پس چیکار میکنم؟ میام اینجا این کار انجام میدم، میام اینجا تیغه بسته کنتاکتور کادو رو اینجا قرار میدم که هر موقع این اومد توی مدار این باز بشه، این کنتاکتور توی مدار نیاد، و بالعکس تیغه بسته کنتاکتور کایکو سر راه کنتاکتور کادو قرار میدم. الان من اگر استارت بکنم، کنتاکتور یک در جهت راستگرد شروع میکنه به کار کردن، الکتروموتور شروع میکنه به کار کردن، همین که شروع کرد به کار کردن این باز میشه. الان اگر بزنیم دیگه این وارد مدار نمیشه، چون این داره توی مدار کار میکنه. حالا نکته ای که باید بهتون بگم این هستش که من وقتی استارت میکنم، الکتروموتور شروع میکنه در جهت راستگرد حرکت کردن، حالا میخوام چیکار کنم؟ میخوام یه کاری بکنم که وقتی که استوب رو زدم، الکتروموتور دوم با زدن S2 وارد مدار بشه. ما قرارمون چی بود؟
استارت اول رو میزنیم، الکترو موتور شروع میکنه در جهت راست کرد حرکت کردن. هر موقع که حرکت کرد، حالا میخوام جهت چرخش رو برعکس کنم، چون الکترو موتورم توانش بالاست، پس قرارمون این بود که استاپ رو بزنم وایس، مجددا در جهت چپ کرد استارت بزنم حرکت بکنه. در این صورت باید بیایم از استاپ استارت دوبل استفاده بکنیم. استاپ استارت دوبل هم مثل شاسی استارت میمونه، ولی 4 تا پیش داره. موقعی که فشارش میدم دو تا تیغه از هم دیگه باز میشه که همون استوپمون هستش، دو تا تیغه هم به هم دیگه وصل میشه که استارتمون هست. به خاطر همین بهش میگن استوپ استارت دوبل. حالا توی مدار چیکارش میکنیم؟ میام اینجا توی مدار میه این کار انجام میدیم. من وقتی اینجا استارت میزنم، اینجا باید تیغه بسته اینو اینجا قرار بدم، یعنی این میشه 11 و 12، چون اسم این S1ه، اینه میشه S1. به این میگن استاپ استارت دوبل. نگاه کنید، من وقتی استارت میزنم، همین که استارت اومدم بزنم، اینجا باز میشه، اینجا باز میشه که جلوگیری بکنه از ورود این کانتاکتور توی مدار. پس اینو فشار میدم، این باز میشه، این که باز شد یه لحظه دستمو برمیدارم، اینجا یه لحظه جریان میرسه، مسیر جریان از اینجا بسته میشه، الکترو موتور شروع میکنه در جهت راستکت حرکت کردن. حالا که راستکت حرکت کرد، میام چیکار میکنیم؟ استاپو میزنیم، موتور وای میسه. حالا باید این استارتو بزنم تا در جهت چپگرد شروع کنه به حرکت کردن. حالا چیکار میکنیم؟ میایم استاپ این استارتو هم به صورت دوبل اینجا قرار میدیم. نگاه کنید، بهش میگیم 11 12، چون اسم این استوه، اینم میشه استو، اینم به این شکل میشه. نگاه کنید، خب حالا چه اتفاقی افتاد؟ مدار ما تموم شد. ببینید چه اتفاقی افتاد. در حالت عادی مدار رو بستیم، دستم میزنم روی این استارت، موقعی که دستم روی این استارت هست، این تیغه باز میشه، این که باز شد، این که بسته است، یه لحظه جریان میرسه به این کانتاکتور، یه لحظه که کانتاکت چسبید، این تیغه خود نگهدار بسته میشه. دستم رو که برمیدارم، درست اینجا باز شده، جریان از اینجا میاد برقرار میشه، الکترو موتور در جهت راست کرد شروع میکنه به حرکت کردن. حالا چه اتفاقی میفته؟ حالا میام چیکار میکنیم؟ اگر که بیام حواسم نباشه، بیام استارت دومو بزنم، نگاه کنید، استارت دوم اگر بزنم، درست اینجا بسته میشه، ولی چون کانتاکتور یک توی مدار هست، اینجا قبلا باز شده بود دیگه، پس به هیچ وجه کانتاکتور دوم وارد مدار نمیشه. تنها راهش این هستش که بیام استوپ رو بزنم، الکترو موتور وایس، مجددا بیام چیکار کنم؟ استو رو بزنم و کانتاکتور دوم وارد مدار بشه. این راه اندازی برای الکتروموتورهای القایی با توان بالا، یعنی کیلوواتشون بالا باشه. اگر کیلوواتشون پایین باشه، میتونیم به صورت آنی داره راستگرد میچرخه، سریع چپگردش کنم، هیچ مشکلی به وجود نمیاد. آموزششو توی جلسه بعدی که جلسه 11 میشه برات میذارم. پس این شد راه اندازی مدار فرمان و قدرت راه اندازی الکتروموتور القایی با توان بالا. پس استارت اول رو میزنم، الکتروموتور وارد مدار میشه به صورت راستگرد. وقتی راستگرد کار کرد، اگر اپراتور بیاد اشتباهی استور رو بزنه، دیگه الکتروموتور چپگرد نمیشه، چون توان الکتروموتور بالاست، به شبکه و الکتروموتور آسیب وارد میشه. میایم S0 رو میزنیم، الکتروموتور وای میسه و میاد استور رو میزنه، الکتروموتور دوم و کانتاکتور دوم وارد مدار میشه. اگر که از این آموزش خوشتون اومد، حتما به دوستاتون معرفی بکنید. این زیر نوشته سابسکرایب یا مشترک شدن، کانال من رو سابسکرایب بکن. امروز جلسه 11 بود، یعنی 10 جلسه رو ما گذاشتیم. اگر ندیدین، حتما بدین از پایه از جلسه 1 رو ببینید، چون فردا میشه جلسه 11، میشه جلسه 12. اون موقع اگر که جلسات قبلی رو مرور نکرده باشین، حتما به مشکل میخورین. صرف تا صد طراحی مدار فرمان و قدرت رو من بهت یاد میدم، به شرط اینکه خودتون بخواید. خیلی دوستتون دارم، لایک و کامنت فراموش نشه. خدا نگهدار.